دوستا برادرها السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل خوش آمدید میگم. اور استاد پلندی کی مامای مشا حاجی غلام حسین صاحب एक बार मैं एक इंटरव्यू करूँ बस दोस्ता गुफ्त आगा तू एक शख्सियत रखता कि एक उम्र दरा निकना और कद उम्र काती काती के सा आदम तजर्बा हासिल ना और बिस्यार मुश्किलात रमिंगरना दईहत की मेरे सा दिगा मा गुफ्तम कि बिया एक व्लॉग दिगा कदी हाजी गुलाम हुसैन साहब करूँ कि इगना कैसा ना द जिंदगी खो चीज कार कदन कुजा कुजा राफ्तन दिगा हाजी साहब अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम सर शियाला वाल खूब हसीन खैर खैरियत सर जोर हसीन सर अना खैरियत खुद खूब हसीन बखैर शुक्र खुदाया शुक्र परवरदिगारा मामा ये बगन की द जिंदगी खू एगो सफ़र कदें बार मुल्क रफ्तें और अगर रफ्तें ची रंगा रफ्तें कुजा कुजा रफ्तें कि फॉलोअर मोबाइल खबर सुना कि शुमो एडवेंचर हम कदें द जिंदगी खू वला सफ़र को मो कदे खो दिगा इंज की मुझे सफ़र इसमें अवल लम्ज़िन जी शुरू शुरू अस्कोइचा खो दिगा माँ उस्ताद मर गाड़ी ज़दब नो गाड़ी 47 मॉडल गाड़ी खो आज उस्ताद रजब खुदा शर्बिया मरदा दिगा मुर मामी चलान बस इंज प्रोग्राम तैयार शुद दिगा अजी साख्तरीन दिगा उसके भाई जर्मनी मोरी ना दिगा बनी ऐसे कसता अब छोटू अमाद कुर्बान सुर्ख अमाद सादिक जंडोला अमाद शमान अमाद इना तमाम प्रोग्राम तैयार शुद कि ब्याह बोले दिगा आज खुद आदमाना मुबुत का थोड़ा जर्मनी खैर अजीज मो गाड़ी मारी रेला कर दी दिगा कदिजना रही शुदी कुछ आगे हाँ खो रही शुदी सुनी ईरान दिगा सही वीजा शुद राफ्ती द ईरान रसीदी ज़ैदान मशहद राफ्ती चंद रोज़ मशहद मंदी मशहद अमुतर चार के जज़ुन राफ्ती तेहरान सही از تهران که است باز वो सुनी तुर्की بدر شدی خو حالا رفته به استانبول رسیدی صحیح ده چند روز رسیدین مامای اولادی گالی معلوم نیست چند روز لگید خو از بله کوه کستان پیدل خو سری بساوی خو بعد استانبول رسیدی خو اموج مسافرخانه اینا جای مای گرفتن خو خو شش یک چند روز 5-6 روز تا که پروگرام ترین جرمنی جور شد خو خیر باز یک روز دیگه چیکار شد که حاجی تا شد آمد بود باید بوری رفتی برادر دکان جو سبزی و سبزی والا حاجی صاحب برادر ازش ٹماٹر خرید مرچ سوز خرید پیاز خرید خو اینا تمام میری خرطه بسته کرد آمد در تندور یک چند نان گرفت مجھے نانی تندوری ملاؤں اینا را گرفت کرد بیگا دیگه مو بدر شدی صحیح دیگه پیشین تیم خو ترین شیستی دیگه رئیس شدی سنی جرمنی سنی بلغاریا و یوگسلاویا و استرالیا خو دیگه حالا آمدی برادر در بارڈر جرمنی رسید ساسبورگ خو اونجا رسیدی دیگه میری ترین دیگه در راه رسید همو یک جای در بلغاریا بود که یوگسلاویا بود بود باری ری ٹماٹر مماٹر مرجر بشر بیرین حالا اینا رو شش دیوود برادر پلاستیک وار که بله بای اینا تمام رزقت نمک انداخت دانه بازار کرد بخورد بس امور خودی کورن سیر کردی صحیح هسته برادر راه دیگه در بارڈر جرمنی رسید ساسبورگ اینجا برادر پولیسا و پاسپورت پوسان دیگه پاسپورت مور زد دیگه مور شیشته بدید خو شما قانونی رفتم دین قانونی یان خو قانونی در ویزا رفتی ده ویزا در ویزا رفتی از ایران که است ده ویزا رفتن ترکی ترکی ویزا گرفتی خو ده اون زمان ترکی ویزا آسانی ملاوم شد نه در بارڈر ویزا خو بخیر از دوی هم که بدر شدی رفتی در ساسبورگ رسیدی سایل نامد پاسپورت مور سیل کرد مور زد مور در مور شیشته بودی پاریو ازمو کستن در دبی ازمو پنجابی هم خو 4 दिन बाजा माजा दस्तांस मास गजल मजल अजना में कानी सही इनार के उस पुलिस जर्मनी ताकत खो सने शेसे ताकत बुट पेश बुट दिगा मुझे लग्या बुट सेल के हिसाब किताब कर अब बाजे जरा एक पुलिस के सा खरबोजा ला बाजे दिगा कद लगत के जर बाजे जर मैदा कर खो azmini ezik hasta aşiş badar şut او چرس بر شد از من باجه شی اینا علی موسیل می باید
اجزا قرش بین در کنار شمورم شمارم خیر اونا برادر اونا رد کردی مر کردی زد اونا رد کردی دوست ترین رئیس خب از اونجا حالا نمونشن رسیدی همینجا تا شدی در استیشن چی دیگه گاهی کجا بوری حالا ما دیگه جای امور چیزا بود کمره ممره در مفلت را بس از اونجا که بچه از جرمنی از پیش از مو تیج شد خب هر کس درد خود هر خودم درد خود هر جایی که رفتنی بود رفت از آن مو چند روز مندی بس از اون مادی در هامبورگ آمدی خب از هامبورگ که هسته برادر از چند روز ششتی اونجا بچه مامای ما بود فدا و بچه خالی بود علی جامی صحیح دیگه اونجا بود خیر از اونجا مو ششتی آمدی بولی که سوی دنمارک با دنمارک آمدی یک چند روز تقریبا 18 روز در دنمارک ماندی اونجا تولا از مو آسان هستم و مدرسه بود دیگه بود تولا از مو اونجا بودن در خانه از اونا ماندی مامای ما بود رمضان مامای خدا بیامرده شد دیگه اونجا یک چند روز 18 روز اونجا تیر کردی و از اونجا واپس آمدی در چیزا از اینجا یک دنه بس خرید از باردار فرانس دیگه بچه چیزا بود بچه بیبیم بود شرابو دلالی کاری بود خیر بس رفت از اونجا گرفتی سیل کردی چک کردی بس دی گرفته آمدی بس از اونجا گرفته که آمدی حالا خود در پاکستان رسانی پاکستان چند دیر مندی اینجا اینا بس بندوبست کرد پی تیبتیار را تیبتیار نبود کوتیجی والا بود دیگه حاجی لطفعلی اینا را برادر عزیز بال کردی بردی سنی مشهد و کربلا و شام صحیح و سفر کردن کردی تقریبا یک کنی ماه لگی که واپس آمدی بعضی اینا را بردی در سین واپس در جایش تا کردی وزو غریب وجه مرسی روز نه سمونجی آری گردن بندازی که با یه آدم سفر کرده تمام رایی مرده و نمونی سفر از نمونی به زمانی واپس پاکستان اینجا که رسیدی وقت تیبتیار گرفته دارم تیبتیار برادر عزیز مشهد بردی کربلا بردی شام بردی واپس آوردی اینی سفر از مو بود که کاروان بودین شما؟ که کاروان خودون از خود بست خود مومیشتن از خود شما بود؟ بست هم کسته از آجی سبترین بود خب ما میچلان خب دیگه تنا صحیح بور بیا بزرگ سفر از موینین هم نتیر شد مهربانی خدا پنجدنی پاک از باید برادر عزیز بعد می سفر از مو دیگه سون ایران و دیگه این جاگا بود تا که برادر عزیز رفتی تقریبا تا 79 را از بعد واپس سفر ختم شد این جماعی انترنیشنل لیسن داشتی اینجا رفتی نمایی بزرگین جمعندی دیگه زباد برادر عزیز گاڑیا ماڑیا از خودی بشد دیگه مالک گاڑی بودم دیگه بودم امی آسته زندگی را روز کده رفتی تا که مکان جایداد ملیک و خریدی امور جور کده منی اشنوالی اینها زندگی منی کچو چار قدیم دیگه اینی سفر زندگی رو باینگی بود دیگه بسیار آدم ها ملاو شد درا ملاو شد دیسو ملاو شد مطلب سفر رو بسیار بهترین تیر شد تایم روزا خدایا شکر خدایا فضل خدایا مهربانی اللهیا دیگه خانه و زندگی اولاد هر چیز که خدا داده گنج خدایا هر چی که ما بگم کما گنج خدایا پیش و شما جرمنی که رفتین دوستا که تیتپرک شد ایلا بولب شد نه اونا رفتن پسی کار کردم که بس آخرا دیگه دفعه که مو دیگه سفر رفته در جرمنی بازی نامیلاو شد دیگه کدام ملک رفتین؟ دیگه ملکا دا چیزا کسته اینجا که از شام آمدی شام کسته مو در بیروت رفت خب بیروت می سامان مامان کریپورت بود بیروت مامان میگرفتی میوردی سون ایران خب باز ایران رو سودا مکدی یک چیزی آنها تکم ولی اختیار کرده سون خانه میمانی این سفری امرا بود آجی صاحب علاوه جرمنی دیگه در کجا رفتین شما؟ ولی دیگه کابل رو بگشتی خب نظرهای قندار رفتی و زمون تا رفتی و در غزنی رفتی از غزنی برادر کابل رفتی در کابل در موکل سفید همون در پارک اونجا کلان اوتر و زمون جا مندی بسیار دیر دیگه کافی دیر مندی دا 15 روز تقریبا مندی از اونجا برادر عزیز واپس سونی
اما از پاکستان واپس ایران رفتم. دنمارک هم رفتین شما؟ دنمارک رفتم مجھے تولا از مجھے بود تمام شد. خب کی در اونجا بود؟ مجھے محمد رضا بود با شیخ علیم آیا. خب حسن رضا بود شیخ علیم آیا. صحیح. خب از برادر چیز مامای ما بود. بچه مامای ما بود. صحیح. دیگه بچه خاله ما مجھے بود. دخترای خاله ما مجھے. اگلالی ما منجیه؟ دواله منجه زونا. صحیح. حالا والا سکت شما؟ حالا والا استن. دادیش اولاد جرمنی امو چیزا امروز کسا محمد خان مو بولا از اون بریز مو آواز چیزا رای کرد که وای مو انترویو تو گوش کردی بسیار خوب شد مزه داد خدای شکر که تو ناجور بودی و جور شده خدا تو شفای بخیر بیده آمین جان جوری بیده آمین اینی چیزا کسا تیر شده ماد بزیجی برادر عزیز اما دی واپس باز سفر کردی باز رفتی مشهد باز چپال زدی. خب می چپال زد و کار شما بودی؟ بس مو رفتی میمالی دیگه. صحیح. اون زمان که شما رفته بودین مامایی دو وقت آذر زیاد در کدام ملک ما رفت؟ جرمنی ما رفت. جرمنی هن؟ جرمنی و دنمارک. بعد از اونجا کستا بسیار بچه کستا در ناروی بدر باشه. خب زیادتر ناروی ایسو. آذر کونه ناروی هم زیاد است؟ دنمارک هم است؟ صحیح نه؟ در جرمنی است. جرمنی است. آره خب بچه تیج شد آره در سویدن هم است. بلژیم هم است. در لندن هم است. آل خو از او بعد که است نه خو آل بچه زیادتر در او طرفا مورن نه؟ لیکن آذر کونه در او وقتا که شما بودین دنمارک ما رفت. در دنمارک. بچه های کجا؟ تمامش در کوپنهاگن بود. صحیح. چیزی که بود بچه ها ملاو مشتون صحیح. بس میشیستی نقل و قصاب و دیگه بود نان کردو و دیگه بود اونجا باز خوب بود که نان من ملاو شد و نان دونیو یاون میوان نان مختمون کرد صحیح دا جرمنی و تیم نان من نبود اما دبرورجی بود صحیح که دم زوبا مخورد صحیح یعنی چیزا بود یعنی تیر شد رفت تا این روز خدای شکر جان جور است شکر خدای شکر چاقتی نمیجی کدی یار دوستا تا اول ماشین در دکان موری مای بالکل مسجد موری یک جماعت نماز خانده بالکل بس خانه مای بس موری خانه بالکل یعنی دنیا داری بالکل ماما یک گپ شما پرسان کرده بودم که در جوانی که است تازه جوانی که است و بخی خون گرم است آدم که است جنگرم است جنگم مناطب مخره دیگه شما ایگوی تر واقعه که شما رکز چپ کده باشه یا شما چپ کدین که دیاد شما منده قدمینه جگره و فساد باکسینگ مشت خوخام قدم کلیم خورده سر خورده روز سر روی مطلب مشت سوک لگیده دیگه وینی که ما برادر چیز پالوان بودم از او با هیچ چیز نلگیده نه صحیح چیزا شده جنگ کرده فساد کرده یعنی جه فیش ماشین روڈ در رایل اوتل بودم اینجی نه چیزی تیل گودام دیگه اینجی مو بد افتیدی کده دی آدمای سرکاری دیگه مناره زدی کندی سه نفر بودی مو دوتا کدی یلا کدی بود پولوسا مایا رئیس پاشمو بس من امروز تیل گودام بدرش سونی خانه مادی دوران کسته دیگه ما از اینجا کسته چیکار کردم رفتم مامای بگنم در زردالو لیزی گرفتم کانی کولا که دی حاجی سلیمان اگنم شراکت بود او بود بابی طالب حسین بود شیخ رستم بود آقای نجفی بود دیگه حاجی کوکو مامای بود که دی زینا 4 نفر شریک بود و شراکت برادران کل کمپنی ما 3 سال از خاطر وارنت گرفتاری اونم جمعیدم بس 3 سال بعد واپس من شهر کمانی بس دیگه واپس برادر پٹو بلشانه پیشاب بال دیگه دیگه اونو جمعیدم فکریم بورد بازیم کدی همی چیزا شد سلطان که زو بچه بدماشی ترگودام بود جاویر نام شد چاچی چاچی بزی برادر چیز که سلطان غریب نشه بود سلطان جلات دیگه او برادر که دیزی که اول چیزا کد ما مولایی نشته که چپا کنه بس ما موزون جبال شدم کریم علاقه دی بابا منگو مامون شته بود دان هتل خطو دیگه از این من بارشم کنم یارش بود تکرار بودی دیگه جوانی بودی دیسایز موضوع خو اردل والا دستاول بس من یک دوسته شک زدم دیگه دسیم سوشل چپا کردم چپا کردم
منگوزو کوئی کما گوتیلا کشر خانیش خراب کردی بس ایلا کشر بس هم تو بس ایلا کردی دیگه بس سباش اینا گفت که بایی نالی باز ما یو بدماش هستا خیر بس سباش ما تیاری کده رفتیم گفتم باز اگر چسبیدی خوب شد دیم دیگه سباش همه میریم زو گلی درو میمار شاو آتیم دیگه سر شام دیدیم که مایا درو بس من بال شدم در روی بری روڈ گلی روی بری شستا شد صحیح روی که من دید واپس شدم زویی دو طاقت واپس کردم دیگه تاییم روز ما شد ندید مشتای تو دیت چی بود دیگه؟ بس دو برادر چیز دیگه دگیر نماید صحیح مامای خدا شما رو جنجوری بده لا یامین اور خدا صحت تندرستی بده شما رو لا یامین بسیار مهربانی شما دوستان کو پیغام اگر میدین دوستان یعنی است که هر چی که است دوستا اول خدا اونا رو جنجوری بده و درای نیک کنه آمین اور دیگه هر کس که است بچای تمام رو در نیک کنه آمین تو خواهر مادر پدر کو خیال کنن دیگه دنیاداری یعنی نمونسته اور دوباره چینل از ما چی مشوره میدین دوستان کسا چینل از ما سیل کنن یا نکنن کازم بلاک سر بسیار خوب چینل نسته اور برادر کاری خیرمون درو دیگه ما برادر چیز از مو کسا اینطوری کسا وانان مو برسر راییم مردم که فراموش کرده بود اونا واپس دلای از ما زنده شدین د یادای از ما تازه شدین بس